اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حمیم. ها میم. والکتاب المبین. سوگند به کتاب روشنگر. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. بیگمان ما آن را در شب مبارک و فرخنده قدر نازل کردیم. بیشک ما همواره هشدار دهنده بوده ایم. فيها يفرق كل امر حكيم. در آن شب هر امر با حکمت و استواری فیصله و تدبیر می شود. امرا من عندنا إنا كنا مرسلين. فرمانی از جانب ما بود، بیگمان ما فرستنده آن بوده ایم. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رحمتی است از سوی پروردگارت، بیگمان اوست که شنوای داناست. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه در میان آن دوست، اگر شما یقین دارید. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. هیچ معبودی به حق جز او نیست، زنده می کند و می میراند. پروردگار شما و پروردگار پدران نخستین شماست. بل هم فی شک یلعبون. بلکه آنها در شکند و بازی می کنند. فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین. پس ای پیامبر، منتظر روزی باش که آسمان دودی آشکار پدید آورد. یغشی الناس هذا عذاب علیم. که تمام مردم را فرا میگیرد. این عذابی دردناک است. ربنا اکشف عنا العذاب إنا مؤمنون. آنگاه کافران میگویند پروردگارا، این عذاب را از ما برطرف کن، بیگمان ما ایمان می آوریم. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبین. چگونه و از کجا پند میپذیرند در حالی که پیامبر روشنگر برایشان آمد. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. سپس از او روی گرداندند و گفتند او آموزش یافته ای دیوانه است. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. بیگمان ما اندکی عذاب را برطرف می کنیم، ولی شما به کفر و اعمال زشت خود باز می گردید. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
روزی که به گرفتن این سخت آنها را فرو گیریم، بیگمان ما انتقام گیرنده ایم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول کریم. و به راستی ما پیش از آنها قوم فرعون را آزمودیم و پیامبری بزرگوار به سویشان آمد. ان ادوا الی عباد الله انی لکم رسول امین. و به آنها گفت که بندگان خدا را به من واگذارید، بیگمان من برای شما فرستاده امینی هستم. وَأَن لَّا تَعْلُوا عَلَى اللَّهِ إِنِّي آتِيكُم بِسُلْطَانٍ مُّبِینٍ. و نیز بر خدا برتری مجویید، بی تردید من برای شما دلیل روشنی آورده ام. وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ أَن تَرْجُمُونِ. و همانا من به پروردگار خود و پروردگار شما پناه میبرم از اینکه مرا سنگسار کنید. وَإِن لَّمْ تُؤْمِنُوا لِي فَاعْتَزِلُونِ. و اگر به من ایمان نمی آورید پس از من کناره بگیرید. فدعا ربه ان هؤلاء قوم مجرمون. آنگاه به درگاه پروردگارش دعا کرد که اینها گروهی مجرمند. فأسر بعبادی لیلا انکم متبعون. پس به او حکم داده شد بندگان مرا شبانه ببر، یقینا شما تعقیب میشوید. واترک البحر رهوا انهم جند مغرقون. و دریا را آرام واگذار، بیگمان آنها لشکری غرق شده خواهند بود. کم ترکوا من جنات وعیون. چه بسیار باغها و چشمه‌ها را بعد از غرق شدنشان رها کردند. وزروع ومقام کریم. و نیز زراعتها و قصرهای نیکو و زیبا. ونعمت كانوا فيها فاكهين. و نعمتی که در آن شادمان بودند. كذلك وأورثناها قوما آخرين. این چنین بود و ما همه آنها را به مردمی دیگر واگذاشتیم. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. پس آسمان و زمین بر آنها نگریست و به آنها مهلت داده نشد. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. و مسلماً بنی اسرائیل را از عذاب ذلتبار نجات دادیم. من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. از فرعون که او سرکشی از اسراف کاران بود. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. و به راستی ما آنها را با علم و آگاهی بر جهانیان برگزیدیم.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبین. و از نشانه ها آنچه به آنها دادیم که آزمایش آشکاری در آن بود. إن هؤلاء لیقولون بیگمان اینها میگویند إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرین سرانجام جز همین مرگ نخستین ما نیست و ما هرگز برانگیخته نخواهیم شد. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقین پس اگر راست میگویید نیاکان ما را زنده کنید و بیاورید. اهم خیر ام قوم تبع والذین من قبلهم اهلکناهم انهم كانوا مجرمین آیا آنها بهترند یا قوم تبع و کسانی که پیش از آنها بودند؟ ما آنها را هلاک نمودیم، بیگمان آنها مجرم بودند. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبین و ما آسمان ها و زمین و آنچه را که در میان آن دو است به بازیچه نیافریده ایم. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون و ما آن دو را جز به حق نیافریدیم ولیکن بیشتر آنها نمیدانند. إن يوم الفصل میقاتهم اجمعین بیگمان روز جدایی وعدگاه همه آنهاست. یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ینصرون روزی که هیچ دوستی برای دوست خود سودمند نباشد و آنها از سوی کسی یاری نمی شوند. إلا من رحم الله إنه هو العزیز الرحیم مگر کسی که خدا او را مورد رحمت قرار داده، یقینا او پیروزمند مهربان است. إن شجرة الزقوم بیگمان درخت زقوم طعام الأثیم غذای گناهکاران است. كالمهل یغلی فی البطون همانند مثل گداخته در شکمها می جوشد. كغلی الحمیم جوششی همچون آب جوشان. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحیم آنگاه به فرشتگان میگوییم او را بگیرید، پس به سختی او را میان دوزخ بکشید. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحمیم سپس بر سرش از عذاب جوشان بریزید. ذق انك انت العزیز الکریم و به او میگوییم بچش که تو به پندار خود پیروزمند بزرگواری. إن هذا ما كنتم به تمترون بیگمان این همان چیزی است که در آن شک داشتید. إن المتقین فی مقام امین یقینا پرهیزگاران در جایگاه امنی هستند. فی جنات و عیون
در میان باغها و کنار چشمه ها. یلبسون من سندس و استبرق متقابلین، لباسهایی از دیبای نازک و دیبای ضخیم می پوشند، روبروی هم می نشینند. كذلك وزوجناهم بحور عین، بدین سان است و حوریان گشاد چشم بهشتی را به همسری آنها در می آوریم. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين، در آن بهشت با امن و آرامش خاطر هر میوه‌ای را که بخواهند میطلبند. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحیم، در آن بهشت مرگ را نمیچشند مگر همان مرگ نخستین که در دنیا چشیده اند و خداوند آنها را از عذاب دوزخ حفظ کند. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظیم، این بخششی است از سوی پروردگارت، این همان کامیابی بزرگ است. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون، پس ای پیامبر ما آن را به زبان تو آسان کردیم تا که آنها پند گیرند. فارتقب إنهم مرتقبون، پس ای پیامبر منتظر وعده های الهی باش، بیگمان آنها نیز منتظرند.